از استاد سعید مراد دولتov پرسیده باشید با کمال احترام اگر استاد میخواسته باشند چند سخنی گفته باشند زیر کفکوبی های واقعا مرحله دارید شما. فیلم معقول شد می؟ برای این فیلم ما نقشه کنیم من مجبور شدم که هم رژیسوری خونم هم پرودوسری هم سیناریستی بودم. من رفتم مسکو خوندم. ما خواستیم یک کارتین شود که در سطح بین المللی معقول باشد. مهنت خیلی بسیار زیاد از 10,000 آدم در همین کینو اشتراک کرده است. در امریکا و در روسیه و قزاقستان و قرقیزستان و ازبکستان و مالزی در همین جا این کینو ساخته شد. خیلی مهنت بسیار کشیدیم. همین بچه‌ای که سیانکو بودن همینا ممکن که یک سوتکه با 2 ساعت خواب میرفتن. با ریلز های مونده نشه بعضیش من این کریسلو به شته خواب میکرد سویت دور سویت مموندگیش روش اینش اینجا تیار کردن است دیگرش دیگه جو رفته تیار کردن است. گمان میکنم که با سببی که خلق ما همین مهنت و خلق ما از مهنت نمیترسند. یک خوبی خلق ما همین است. بچه های ما از مهنت نمیترسند. یک این دویمش این که خلق ما ایدئال شرایط سازی کار میکنم گفته نمیستد. همین چیزی هست احوال گرفته کردن میگیرد. من باوری کامل داشتم که اگر ما این همش 100% کنه کمپانی امریکا و کنه کمپانی روسیه دیگه جا قطعی میکردیم این یک گلپولی به همطور شده میبرفت. چون که ویو همین وقت ساعت کارش میبود وای کار میکنن میخیزه میبرد. این بچه ها تا ساعت 2 شب کار میکردن. این به همین سببه که همین بچه ها از صدق دل که این یک خواهش ما نبود خواهش همین بچه ها که بود بعد همین یک جوه شده همین که چیز خوب ساختن توانستیم. در کینو اگر نقص دقت کرده بینیم اناتولیا دیده بچه که صحنه و برموده منه پایین مردم رو میخواه شرمنده کنه. اناتولیا رول خودش بازی کرد. ما خودش دعوت کردیم خودش بازی کرد. این 2008 بود وقتی که من قرضدار شدم 174 تا آدم بودن یکتش اناتولیا بود. همین 173 آدم یک طرف پرابلم ساختگی اناتولیا یک طرف پرابلم. اما قدر سود بازی که رقصا محکم میکنم برموده در مدن نمیشد با سود چی 2014 وقتی که من قریب 8 ساعت کام کردم 2012 اومد گفت که میخوام که خطی شما کار کنم من کار بگیرید. با من کار بگرفتم خطی من کار کرد با همین کرانتین سر شدن خطی من فنانس دیرکتورش کار کرد کارخانه های من بود. یکی از رفیق بهترین من شدم یکی از صدراتنی که همین بهترین باورناک من شدم میلیسانیر دیدید کو اینا همش رفیق شدم من ماندن اخیرام اما ریکتیارم همش این چی گفتن گفتم زندگی به همین خیلی زندگی کنید که داشت دشمنتون آرزو کند که دوست شما باشه همین خیلی کردن در برای همه قدر حیات چی مشکلی که نبیارد و قبول کنید همین کنابا همه چیزی که بود ما همون چی خیلی که هست کردگی هستن یکون نیم فایز هم داشت فالش اینجیبه نیست دیگرگونی نیست چبا بعضا فقط جاها شاید دیگه کرده لکت دیگه کردگی برای چی؟ من درون کابین ماشین با تولد شدگی این ماشین گاز 53 با درون کابین با تولد شدگی درون کابین ماشین با سیانکه کردن قیم بود راه کوهستون با همین بالای ماشین با سیانکه کردن دیگر چیزاش من همین یک دو تا مثلا مسکو حاضر شما با کیفسکی وокзал یکم کس اجازه نمیدید که شما کنید سال 96 سازه همه کنه و میلیارد پول در کار برای همه قدر بعضی جاش کوچه شهر طول برفته گرفتن که همان چیزا
локация دیگه شدگی مضمونش همون خیلی در اصل همون خیلی ماندگی من سه بار در اسپریوم فرامادگی هستم از سببی که زبان نمیدونستم برادرها با بچم توش نیامون زنم اسپریوم گپ نزن آخه مشاهده کن من یا تو گپ زنی اومد سه بار من اسپریوم فرامادگی هستم یک بار پاسپورتم گرفت زبان نمیدونستم همین پاسپورتم دستش پیشم به درونده پرتاخت و اسپریوم را کرد Вот, у тебя документов нет. هیچ خاطرم نمیبرد. هیچ خاطرم نمیبرد که وقتی که شما زبان نمیدونید علم ندارید یا که خودتون سرشته کردن نمیتونید دائما عذاب میکشید. کدومایتون که یکم بار مهاجرت رو بدی سالهای 96 2000 ممکن حاضر خودت بدیدی. درون شما با یکم تا مهاجرها حسبیانی به دست بردارید نکنید. انا کسی که بود اونا پرسید میگود پخواج عمر دیده هستن همون میریسا دوا همون عینا نمی چی باید برای همین قدر من آرزو دارم که خداوند آرزوی مهاجری و این چی ریشه‌کن میشد از ماینه سر خلق ما با سبب این گناه الهی همین کرم شود آمین آمین من تیارم که یک چند سوالات شما جواب بدم. چون که من گفتم که معلم بسیار خواستم که کمتر سوال داشته باشن جواب تید مایلش میکنم. بعد میبریم بیرون با فوتوسیسی میشد. فوتوسیسی با آدابونه کار کنید با آدابونه که همان حرکت میکنم که هم آتون با وقت جدا کنم. من تیارم یک چند سوالات شما جواب بدم. بله. شما گمان کردید کینو هستن. من یک تا امریکان سر در مسکو در درسش پر آمدم در درس ما امریکانیست با من دعوت کردم سر نیاز گفتم بیاید قزاقستان، قرغیزستان، ازبکستان، تاجیکستان من خواستم که مکتبی میسازم که از تمام دنیا من همه که ترینرهای بقوت دعوت میکنم درس میدم آرزو خیلی بود 2007 با من دعوت کردم و اومد قرغیزستان، قزاقستان، ازبکستان نزدیک تاجیکستان اسپید نکردم و آوردم بعد وقتی که این 2007-2008 بود درس گذاشت بعد از صحنه پروژه داشت بود وای با روسیه وای با اوکراین وای مردم منم کلای خودم اینوستیسیا کردم پروژه وای با یک دلار نمود بیزنس داشت بود پیتزریا داشت و کورت لیشنی کورت بود پانسان داشت بود اوبلن شахта بود میخواد داشت با منم اینوستیسیا کردم پروژه وای وقتی که من اینوستیسیا میکنم پروژه وای با وای بخاطر من میبیند که از بخاطر من پول روی میکنم میبینم وای بخاطر من ادمنستراتور گابزنو میکنن نانیمان میکنن اویلک وای میگوید که اگر خواهید خطی منم کار کنید اینو بعضی من هست обруй من بسیار авторитет من بالا اینو میگرد و الان بعضی من خطی تلفن کردم میگرد دولت و اینوستیسیا کرد پروژه رو برد خواهدون خالق بسیار میگرد اونجا اینوستیسیا میکنه 174 تا آدم همون پروژه رو اینوستیسیا میکنه من خبرم نمیدارم من بعد وقتی که باید اوکراین به تورما کردن همه آدم همش آفیس من اومدن سر کرد و فکر میشد سبیتی اوکراین خودتون دیده است چی با کدوم سبب بیزنسوش کجا گرفتن همه خیلی شد اینو همه آفیس من اومدن میگوید که خیر ما شما با باور داریم بخاطرتون تلفن کرد من گمان کردم که شما با اجازت شما این کار کردن و من خلاصه کردم که اینو فکرش با گمان میکند که من قطعه همراه من چیزی که گم باید سرم باور نمیکنم نه که من در اصل میدونم که من خبر ندارم این چی گفتم نه من پول مردم گردونده دادگی هستم که گرفتگی نه برای چی برای که من خواستم که همه آدمو با یاردم کنم من فهمیدم که اگر این همه فیلمونا ویجنونم من آرام نمیمونم من لوش یاردم میکنم همون پول وا کردن کار کرده بیزنس ها ساخته است گردوندن سر کردیم مشکل بود 2008 2009 و کریزیس بود 2008 کریزیس بود
پول نبود که من بیزنس سازم با نام دیگر رو باش نام دیگر شاگردم من گرجنه تاجیکستان و ما کردیت نمیدم از 4 تا بانک یک تا قزاقستان 2 تا قرقیزستان 1 تا روسیه با نام دیگر شاگردم با پول گرفته ما کردیت گرفته بیزنس ها کردیم وای بیزنس ها بانکرو شدن 2011 و уже так 3 میلیون دلار بود قرضای من این خیلی عذابه شما تصور کردن نمیتونید وقتی که شما قرضدار هستید و آدمان نمیمونند ما شب و روز ریکتیار و بندیت و میلیسه شما پریستید کردن نمیتونید چنین و شهر بیگناه خیلی مشکله خیلی مشکله نه که من نیتم که پاک بود دلم پر بود فقط مهنت حلال کرده از پس همه من برآورده دولت توانستیم برای همون از میلیون 1 میلیون از میلیون 1% هم شانس پیدا کنید شما هوا با استفاده کردنتون ضرور چون که عینا همین خیلی شد حیات ما بود همین خیلی شد در اساس همین در اصل همین خیلی شد که همین یگانه چیزی که بود وقتی که من پیش مادرم اومدم مادرم من گفتن که پسرم باز به سریالش ببینید بعد بفهمید این حاضر مثال یک سریالش دیگه و سریالش 5 سری ایده بعد از سالهای نو ممکن تلویزیون رو برات ان شاء الله مادرم من گفتن که بچه‌م چه غمگینی گفتم کمتر پرابلم اومد مادر اکم من اشتمنا غربت کردم اکم مو بچه کلاس همین کلونی فقط نصیحتش میگه من تو گفتم نکن چه این خیلی کردی 1000 بار گفتم گپ هیچ که نمیگیری من عاقبتش چی شد وای مادرم بیرون اومده استاد بودن اکم من امریکا گپ زده استادن اکم با هر ز توجیه خودمو نصیحت کرده استادیا بعد مادرم گفتن بچه‌ش با غمگینی گفتم یگان پرابلم داری گفتم کمتر قرض دارم باشه من نمیورستم گفتن که به آدم کلان سالان давлениешون یگان چی نشد اکم گفتم با نکنی که چی بگویی من گفتم نه استادیا گفتم چند پول قرض داری $1000 گفتم девочек کمتر زیادتر 3000 گفتم نه یک چند 10,000 20,000 زیادتر باشه 100,000 زیادتر 100,000 باور کنید خیلی برای آدم همین فهمیدگان $200 $300 $500 میخواد گفتم مجه نه میلیونم زیاد گفتن چند خواهد گفتم اگه 3 میلیون او کام تو نگاه کردن چیکار کردیم پولا بچه گفتم بچه من خواستم که بیزنس کنم پرم نشد همین خیلی قرضدار شدم همین پرابلم هم بود گپ نزدن خستن برمادن رفتن مشته مرد کساما خستن برمادن برفتن از اون طرف که گشته اومدن همین چهرهشون چشمشون تماما دیگر بود من گمان کردم که باز میبیان ایره میکنن یا دملینی میافتن یا زب میشن زب همون با گشته اومدن همین خیلی همون وقت من فهمیدم که از کجای آدم قوت یافته است که من 1 سال صغیر موندگی از کجا قوت یافته است که من همین حساب میاسته یک کودک میکرد توانای دل آدم توانای کردی آدم همین با مهریش با قوتش که لبای مشکلی حیات قبول کردن من همونجا مادرم یاد گرفتم گشته اومدن گفتن بچه‌م من فخر تو میکنم من همین خیلی کاز سخن گفته استادم خیز رفت پول مردم کار کرده ته راست خداوند همین چیز حیاتت آورد تو هدبرو هستی خیز رفت کن من دلم پر کردم سخنهای همه آدم دلم گرم کرد و با این مدت نظرم با پرابلم کلوم میداد نظرم با همین پرابلم همه خیلی میداد من گم میکنم من این حل کردن نمیتونم من با آینه بینید فکر خودکشی هم کردم من فکر کردم که خیلی نشد بیا همه آسانترش من گفتم خیلی بیا نوید همین خیلی بود از تقدیر من که همین کودک هم کجای کوچک هم قبید هوا نگاه کنم هم پیش نظرم حیات اومد که اگر که حاضر من مرده بروم همین ترسا فرزندان با میمونم همون وقت فهمیدم که همین آدم قرضدار مرده نشم نمیگد نبوده
نه این دنیا با آرام دارید نه اون دنیا با مردت هم پرابلم میشه وقتا که فرزندهای ما چون میکنن اگر که همین چیزها سبب شد برای همه قدر همون دلبرداری مادرم من نظرم من تا روز خواب کردن نتوستم 6 نم در همون سکمینگای باید دیدم خرکی باید من تا روز شکر در آماده شکر پلان کشیدن سر کردم همین نظرم با همونایم فکرم دیگه شد خیلی آدم ها میلیارد قرض دادگی است من چی نمیتونم وقتی که همین فکر دیگر میکنه وای خداوند همین فکر شما که دیگر شد راه نجاتش نشون میده همه چی اول در سر آدم پیدا میشه بعد در حیات خودم وقتی که اول وای نقشش پیدا شد ما استا فکر کردم کمک یک ایدئال پیدا شد و تا روز نقشه کشته شستم من فکر کردم برآمدم یکمین ایده که سرم با اومد که من کار کردنم در کار که 174 تا آدم باشد اقلا $100 هر ماه تیم این 17400 میشه هم پیش بیام سیستم ساختن اصلا وقتی که تو رفتم بیشکک به آفیس من уже سیستم تیار بود وقتی که من کماندم فهموندم درآمد نیست представить میکنه درآمد نیست вообще درآمد نیست کماندم که بچه‌ها ما اویلکتون دادم و باوری ندارم 54 آدم کماندم کار میکرد قزاقستان قرغیزستان تاجیکستان همه دعوت کردم بیشکک بود گفتم که من نمیدونم چی میشه آینده نه که همه قدر باور دارم که من همین پول این مردم هم توچ نمیتیم چون که من ریشین قبول کردم نه که من نمیدونم که کی کار من ناز میشه اگر تویتون خطی من استعداد کار کنید نتوانیدون نه من شما خفه نیستم همین 54 کس 17 کس خطی ما 14 کس سنترال آفیس و 3 کس دیگر از دیگر آفیس ها ما با رگیون ها با ما همه قدر استودیم کار سر کردیم من خاطرم باید که نقشه نشون دادم پلانه من گفتم خدا خواهد اگر کار کنیم 2013 2015 و این دیرش ما بود میکنیم نه که هر ماه اقلا ایجا خاطرم میبرم من گفتم هر ماه باید ما درآمد ما $125,000 شود شما представить کنید من نویسنده استودیم بچه ها اویلیگ نگرفت از 1-3-4 ماه در نظر وی من دیوونه میتوبم درسته؟ представить میکنید من با میگم که من همه خیلی من این نقشه من این پلانی من شما وقتی ما هر ماه مثلا 4 تا بانک دادن در کار 6,400 چند دلار بانک دادن در کار بود 17,400 $100 تیمانگا همان آدم ها بود که میشه چی باید که هر ماه $100 میداده من گفتم که اگر هر ماه اینو با $100 نتیم уже یگون تین حق دولت که رفته یگون جو زبلین نویسه ابولای ما نه که وقتی که ما $100 اقلا دستیم داده و کاغذ با قید میکنیم قانون طرف ما آی من همش فکر کرده برآمدم که چیکار کنم که اول قانون من ازش دید کنم چون که درون با 174 آدم با خوب باشم های گنده شم همه باید داشتن نمیتوید و اول کار کردن در کار بود که پرابلم خیلی آدم ها خیلی اوشه شد قانون خیلی پرابلم پیدا نشد من آموخته همش اوله کرده برآمدم نویستم значит کار کردم значит اگر من هر ماه این سوم داده رفتن کردم قانون اول من ازش دید میکنم любой типа اومده اگر بالای من دعوا کنه و دوید کنه уже کار وای уголовный делает типа наоборот вай قانون конкретно нарушать کرده است داده ما با наоборот قانون من ازش دید میکنم چون من دولت بیگانه بازم کماندا من گفتم که کار میکنیم که ما هر ماه باید که کنیم نه که 6 ماه اول یگان کس پیغام دادن نتونستیم اصلا که درآمد نیست دادن نمیتونستیم از اون میکشیم و همین بچه‌ای که خطی من موندن 17 کس بعضیش 7 ماه 8 ماه اویلیک نتونستیم دادن بعضیش به 1.5 سال نگرفتیم نبود پول نبود خرسای میدادیم و یا میگفتن که معلم اول خرسای میدیم یک همون بچه ها منم در خوجان زندگی میکنن نامش سعید جان های از 2008 از که همراه من های حاضرم همراه من های حاضرم هم بچه ها همه 17 کس خطیم بودن حاضرم خطیمن همین بچه ها همش پارتنرها من هر خیل بیزنس هم با بسیار منم خیل بچه ها من کمانده بهترین دارم باور کنید نه روز مشکلی آدم با هر کس نمیسته در خبرت شما
امروز باور کنید من همین وقتی که اینو تاجیکستان و پانکینیا سر کردیم امیر جان از دوشنبه میدونید یک کسرای توی خونه های بله میدونید نه؟ انا من خوجاین امین های انا اکرم جان اکرمی بیل میدونید نه؟ جان با اکرم دوشنبه با مگزنه خوبی میبل دارد میبل خریده که همونو خریدم مالا از خیرم نکس میخریدم که بله موشه شکرتای من به آدمای با منیان من چی گفتنی گفت من گرد مثل من شاگردان بخونم خودم نخدمه باوش شده استودیان وقتی که من در لوبوی طرف دنیا میرم خب بوارتون بیاد خونه از کجا اینترنت میفهمم که من کجا رفته استودیام یا البته این کمش با 3 کس 5 کس من ایروپورت وا میمونم نمیمونن که شاگردان میگن این کانادا باشه این امریکا باشه این مالزیا باشه این کجایی که من میرم همون دنیا میگه خدای باشه ترکیه باشه دبی باشه من هزاران بار شکر میگم هزاران بار شکر میگم مهنت بهترین انسان چی بوده است آدم تربیت کردن انسان تربیت کردن بوده است از من همین شاگردان قبلا با استودیان برای همه قدر پورا من اساس کرده استودیان چند وقته یک روز یک آدم من گفت که معلم شما همه قدر تست کاراتون خوب رفته است من بیزنس میکنم مشکل به عذاب کشیدم من گفتم بچه‌م نه من همه عذاب کشیدگی هستم که تو پرستویت کردن نمیتونی من نظری تو به این چیزا آسان نگفته است نه که последние 3 سال من به حیاتم با آسان شدم از سببی که من اون 30 سال دیگهش 25 سال دیگهش عذاب بود اون 25 سال پیشنگیش فوندامنت ساخت من این 3 سالی که آزاد دیده استودیم برای که آدما چیزی میبینن وقتی که شما توانا شدید همون تواناییتون میبینن گمان میکنن که شما همین در همون چیزو پیدا شده گاید نه این خیلی نه این یگان چی حیات آدم به همتون نمیبیاد برای همه قدر شما من پرسید که هر سال ما اصلی بودم بله همش اصلی دفتراش حاضرم آفیسم بستن وقتم که میشه یک بار ورق میزنم اخواترم نبراد که یگان وقت قرض گرفتم ممکن نیست نگیرید اون اون از قرض یگان بار نگیرید نه قرض گرفت نه کریدیت گرفت نگیرید نه قرض گرفت نه کریدیت گرفت پارتنر خطی کار کنید نتونید اول علم آموزید اساس کاراتون میشه خب تیارم 2-3 سال دیگه جواب مرحبا او کنسه کابزه بالاتر کو بچه که همه کنم اگر اصلا مفلس هستیم شما با ندارم مجنم حق نداریم برای اون مسئله رو میفهمونم ما تماشابین هستیم مثلا مانده شما رو سمار ما بیرون از آینه تماشابین نگاه میکنیم برای همین مخلص هستم دارم رحمت خب مثلا چشم امید را تماشا کردیم ای اول سلام و دلاور سفر اگر ما را نگاه کردن باشد از شهر باختر میرسانیم سوال از این عبارت بود در شهر باختر ما خانه دانش مثلا چی بهبودی شد چی پیشروی رفتن دارد بله من خانه دانشم این یک نقشه هست که خلق ما با کتابخانه با علم آموزی تربیت میکنن ما آرزو داریم که 100 دانه اهمی خانه دانش در تمام رایان‌ها در تمام شهرها سازیم دو تشکر کردیم در دوشنبه نه که در همون دایره دو تا همون ساختگی ما در دوشنبه ما همه حاضر خلق ما با مطابق کرده استادیم همون باید که باید سیستم پیدا شود که باید سیستم بیمان کار کردن قبونه برای همون اگر که ما از باید یک بار 20 سیده کنیم خراجات ریسک بالا میبرود و پروژه میمورد برای که پروژه نمورد اول همون حجم مایده با ما همه خطایی و کمبودی و اصلاح کردن مثال ما از دیده استیدیم که کدوم پرودکت ما عوض کردن در کار کدوم کتاب ها مردم ما با نزدیک است کدومش نه چی همون با ما از مطابق کرده استادیم و ما وقتی که ما همه سیستم که مطابق کرده برآمدیم بعد کماند هم که مطابق شد من مثال از در دوشنبه خیلی خوب شد در همه یک فون در همه خانه دانش زیاده 6000 آدم اومده قید کردن کتاب خونده و کردن و درساش به گذشته است 6000 آدم 10% همین اگر که کمککی هم حیاتش به دیگرگونی کنن 600 تا آدم این خیلی خوب 600 تا عائله شما پرستوی میکنید حیات یک آدم میتونند که یک ملت دیگه کنند همین یک آدم نگاه کنید سمالیات اختراع کرد همه در دنیا به دیگرگونی آورد یا که یک اینترنت ساخت یا که یک داروی ساخت درست می؟ بعضی وقت
یک طرف کتاب حیات شما به دیگرگونی میبیارد یا که یک مصلحت یا که یک فکر من یک مصلحت مادرم حیات من به عمق دیگرگونی آورد دیگر کنید من باشم حیات همه قدر آدما به دیگرگونی آوردنم سببکارش مصلحت همون مادر برای همون بعض وقت یک کتاب میتوند که حیات شما به خیلی دیگرگونی بیارد پس یک کتاب یک حیات دیگر کردن میتوند انا بعض وقت یک حیات پس حیات یک آدم دنیا را دیگر کردن میتوند یک آدم دنیا را دیگر کردن میتوند این دنیا همین ساخته شده دنیا برای همون هزاران بار شکر کردن میتوند برای همون مختار هم میشد محاسبه سیستم که مطابق کردن خلق ما درست کردن وقتی که ما دیدیم که سیستم اول خودش باید که کشوله کرده را خودش که من وقتی که دوی ما از کیسه شما پول مونده گرفته و سینما کار نمیکنه یک سال یا 2 سال با مرده میبرد این خود بودنش ممکن نیست باید که خودش صدر